به نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم هم ابتدای کار ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوهای قبلیمون و اینکه ازتون میخوام لطفاً طبق معمول کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود کردیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. و اینکه من آیدی اینستاگرام این بالا میذارم، اگر دوست داشتید فالو کنید خوشحال میشم. موضوع امروزی که براتون در نظر گرفتم میخوام در مورد انرژی زنانه یا فمینین انرژی صحبت کنم و اینکه بگم چطور میشه با این انرژی زنانه مردهای خوب رو جذب کرد. من هفته قبل در مورد فمینین انرژی توضیح کوتاه دادم ولی قول داده بودم که در موردش ویدیو بسازم و امروز تصمیم گرفتم این کارو بکنم. یه توضیح کوتاهی در مورد انرژی زنانه میدم و یه سری راهکار هم میدم که چطور میتونید این انرژی زنانه رو تقویت کنید و به قول خودمون رشدش بدید. ببینید، من میخوام در مورد انرژی زنانه صحبت کنم. انرژی زنانه دقیقاً میشه مخالف با انرژی مردانه یا ماسکولین انرژی. انرژی زنانه چی میگه؟ انرژی زنانه بخوام به خاطر کوتاه و به طور خلاصه بهتون میگم میاد در مورد ظرافت، زیبایی، آرامش، احساس و اینجور چیزا صحبت میکنه. برخلاف انرژی مردانه که میاد در مورد تلاش، دستیابی، منطق صحبت میکنه و هر دو در کنار هم هستن که زندگی رو شکل میدن، جامعه رو شکل میدن و ارتباط رو شکل میدن. نمیتونیم بگیم انرژی مردانه بهتره یا انرژی زنانه، هر دو باید در کنار هم باشن. و یک نکته جالب دیگه که حتما دوست دارم بدونید اینه که هم تو مردها هم تو خانم‌ها هر دو تا انرژی وجود داره. یعنی مردها، خود امثال من، هم انرژی زنانه داریم هم انرژی مردانه. خانم‌ها هم همینطور، هم انرژی مردانه دارن هم انرژی زنانه. حالا با توجه به شرایط و با توجه به جامعه و با توجه به تربیتی که ما شدیم تصمیم میگیریم که تو موقعیت‌های مختلف از کدوم انرژی استفاده کنیم. مثلا یه خانومی که رهبره، یه خانومی که مدیر یه شرکته، مسلماً از انرژی‌های مردانه بیشتر اونجا استفاده میکنه. انرژی که مربوط میشه به رهبری، انرژی که مربوط میشه به قدرت، انرژی که مربوط میشه به تا حدودی جدی بودن و مصمم بودن. اما این خانم مدیر وقتی اونجا میاد انرژی‌های مردانه‌ش رو افزایش میده و ناخودآگاه مجبوره که این کارو بکنه، حالا یا به خاطر فشار جامعه یا اینکه کلا اگر بخواد مدیر خوبی باشه مجبور از این انرژی‌های مردانه استفاده کنه. اما این خانم وقتی میاد وارد رابطه عاشقانه میشه همچنان میخواد اون انرژی مردانه رو داشته باشه و اینجاست که اون اتفاق بده رخ میده. یعنی نمیتونه ارتباط بگیره با مردها. چرا؟ چون انرژی مردانه داره، انرژی مردانه زیادی داره. خب وقتی روبروی مردی وای میسته که خودش هم انرژی مردانه داره، برای اینکه تعادل برقرار بشه مرد مجبور انرژی زنانش رو تقویت کنه و یه جوری با این خانم برخورد کنه که انرژی زنانش بالاتر باشه. برای همینه که خیلی از خانم‌هایی که مثلا مدیر موفقی هستن یا ارتباطات خوبی دارن توی روابط عاشقانه‌شون خیلی به مشکل میخورن، چون میخوان اون انرژی مردانه رو در برابر مرد داشته باشن، در صورتی که باید اون انرژی مردانه‌شون رو بذارن برای کارشون، برای کاری که حالا انجام میدن بذارن کنار. وارد رابطه عاشقانه که میشن از اون انرژی زنانه استفاده کنن. انرژی زنانه همونجوری که گفتم با لطافت، ظرافت، زیبایی و این چیزا همراهه. نه اینکه بخواید مثلا تو رابطه قدرت رو به دست بگیری، تو رابطه بخوای هر حرف تو باشه، تو رابطه بخوای به مرد مثلا مرد رو کنترل کنی و یا از این جور حرفا. من حالا یه سری راهکار بهتون میگم که چطور میتونید این انرژی زنانه رو افزایش بدید تا مرد آلفا و مردی که واقعا خوب هست و مردی که لیاقت داره که با شما باشه رو جذب کنید. با من همراه باشید، نکات خوبی داره. شماره 1، اگر میخواید انرژی زنانتون رو افزایش بدید، اگر میخواید اون انرژی که مخصوص خانم هاست به خاطر اون ظرافتشون هست و افزایش بدید، باید تو جمع‌های زنونه و دوستاتون بیشتر برید. ببینید شما ممکنه به خاطر کارتون با مردهای زیادی ارتباط داشته باشید، اما باید در طول هفته چندین روز یا حداقل 1-2 روز رو بذارید با دوستای خانومتون برید بیرون. به این جمع میگن سینرژی. این انرژی های زنانه جمع میشه و هر کدوم انرژی های همدیگر رو تقویت میکنید و اون
بار منفی انرژی مردانه که روی شما هست کمتر میشه و انرژی زنانه‌تون افزایش پیدا میکنه، چون پیش دوستای خانومتون شما راحت‌تر هستین، اون کارهای زنانه که باید با هم دیگه انجام بدین رو بیشتر انجام میدین. خب مسلمه وقتی پیش 5 تا مرد باشی مجبوری ناخودآگاه خودتو وفق بدی با اونا، ولی وقتی با خانوما هستی اگر هم بخوای خودتو وفق بدی، وفق خوبه، یعنی انرژی های زنانه افزایش پیدا میکنه و این انرژی زنانه دقیقاً یکی از مهمترین چیزایی هست که خب مرد خوبو جذب میکنه. وقتی شما با دوستات بری بیرون انرژی افزایش پیدا میکنه و میتونی اون بار منفی انرژی مردانه رو کم کنی. ببینید من یه توضیح دیگه هم باید بدم اینجا. همون جور که شما خانم ها نمیرید با مردی که مثلا مدام داره گریه میکنه، احساساتی ضعیفه، نمیتونه از پس مشکلات بر بیاد، میگید این مرد نیست، در صورتی که شاید ظاهر مردونه داشته باشه اما اون شخصیت مردونه رو نداره. خب مردها هم نمیرن با خانومی که مثلا صداشو کلفت میکنه، نمیدونم به قول خودمون دعوا میکنه، بحث میکنه، جدیه، نمیدونم هزار یک از اینجور ویژگی ها داره. خب مردها هم همچین ویژگی هایی نمیپسندن. همونجوری که شما خانم ها باز هم میگن مردهایی که مثلا قرقرو هستن، خجالتی ان، نمیدونم گریه میکنن، زیاد از حد دارن میگم و این ویژگی ها رو زیاد از حد دارن، نمیتونن مشکلات حل کنن و به قول خودمون مرد آلفا نیستن و اکثرا جذبش نمیشید. خب برای مردم هم همینه، خانومی رو دوست دارن که اون ظرافت زنانه، اون لطافت و اون زیبایی رو داشته باشه. برای همین حتما سعی میکنیم که الان اون انرژی های زنانه رو بهتون بگم که چیکار کنید و این شد گزینه 1. شماره 2، ببینید من در مورد این که خانم ها مدیر خوبی هستن خیلی صحبت کردم، اما مدیریت در رابطه یعنی چی؟ مدیریت در رابطه یعنی این که شما میایید در ظاهر هم که شده اون فرد مقابل، اون مرد مقابل رو میکنی رهبر رابطه، میذاری رابطه دست اون باشه، اون رابطه رو پیش ببره، اون بگه که الان مثلا چطور باید جلو بریم. این کارو میکنی اما خودت میشی مدیر، یعنی خودت کنترل میکنی. هر جا میبینی که مثلا اون مرد داره اشتباه هدایت میکنه، غیر مستقیم قضیه رو درست میکنی، میذاری مدیر و اون رهبر اصلی مرده در حتی ظاهر هم شده باشه که اون انرژی مردانه اون مرد بالاتر بره و اون انرژی زنانه شما در مقابل اون هم بالاتر بره. وقتی اون انرژی مردانش بالاتر بره، ناخودآگاه شما مجبوری انرژی زنانه رو افزایش بدی. اما اگر با مردی بری که انرژی مردانش پایینه، تو مجبوری انرژی مردانه رو بالا ببری که این تعادل رو برقرار کنی. واسه همین سعی کنید تو رابطه بذارید مدیر اصلی اون مرد باشه، حتی در ظاهر، اما هر جا میبینید که داره مسیر رو اشتباه میره، سعی کنید که چیکار کنید؟ کمکش کنید و از طرفی غیر مستقیم مسیر رو بهش نشون بدین. شماره 3 مربوط میشه به زیبایی. ببینید ما بخوایم قبول کنیم یا نه، به هر حال دوره‌ای هستیم که خب خانم ها زیباتر شدن و بیشتر به خودشون میرسن و این خیلی نکته خوبیه. چرا؟ چون خیلی هاشون فهمیدن که اون انرژی زنانه چیه. انرژی زنانه بخش مهمش مربوط میشه به زیبایی، این که به خودت برسی، نمیدونم رنگ‌های شاد برای موهات استفاده کنی، لباس‌های رنگی بپوشی، لباس‌هایی بپوشی که واقعاً عیار تو رو نشون بده، مثلا یا چیزای کوچیک‌تر دیگه، مثلا رژای رنگی میزنن و هزار و یک آرایش دیگه که حالا من دقیقش رو نمیدونم، ولی میبینه آدم که خانم‌ها جدیداً تو این دور زمانه چقدر خوب دارن به خودشون میرسن. خب مسلمه وقتی اینجوری به خودشون و اون زیبایی خودشون که جزء ویژگی‌های زنانه هست، جزء انرژی‌های زنانه هست میرسن، ناخودآگاه این انرژی زنانه بالا میره. وقتی انرژی زنانه بالا بره تو یک محیط، مردهایی که انرژی مردانه دارن ناخودآگاه میرن سمت خانم‌هایی که انرژی زنانه دارن. پس خانم‌هایی که به خودشون میرسن از لحاظ ظاهری، همین باعث میشه که مردهایی که انرژی مردانه دارن جذب اونا بشن. واسه همینه که زیبایی بخش مهمی از زندگی امروزه. اما سعی کنید تو این قضیه کنترل کنید، یعنی اون قضیه که من میگم حالا زیبا باشید، نه اینکه کلا بخواید تمام وقت و انرژیتون رو بذارید روی اون چیزی رو انجام بدید که فکر میکنید درست تره و اون شما رو زیباتر میکنه و انرژی زنانه رو افزایش میده. که یکی از مهمترین نشونهاش اینه که از لباسهای رنگی و از رنگهای استفاده کنید که شادتر هست و اون انرژی مثبتی که درون شما هست رو افزایش میده. شماره 4 در مورد ظاهر زیبا صحبت کردیم، میخوایم از درباره شخصیت زیبا هم صحبت کنیم. ببینید
شخصیت زیبای زنانه چیه؟ شخصیت زیبای زنانه باز هم دارم میگم در تضاد با انرژی مردانه باید باشه دیگه. یعنی خانم ها یه سری ویژگی های زیبایی برای شخصیتشون دارن، مردها یه سری ویژگی. مثلا مرد زیبا از لحاظ شخصیتی مردیه که مثلا قدرت داره، اعتماد به نفس داره، میتونه از پس مشکلات بر بیاد، همون چیزی که اکثر خانم ها دوست دارن همچین مردیه. حالا این زیبایی شخصیتی برای خانم ها چی میشه؟ مثلا خانم هایی که یه سری نکات ریز رو رعایت میکنن. به عنوان مثال مثلا شوخی های زننده در برابر جنس مخالف نمیکنن، یا اینکه نکته دیگه که باید رعایت کنن، مثلا اگر پیش مردی هستن سعی میکنن در حد نرمال اون ارتباطه رو بگیرن، نه اخم زیادی بکنن، نه خنده بیش از حد. یعنی اون ارتباطی که ناشی از اعتماد به نفس هست رو دارن. برای همین مثلا اگر بخواید این انرژی زنانه رو افزایش بدید، باید سعی کنید یه سری نکاتی که فکر میکنید زنانه هست رو افزایش بدید. من یه مثالی دیدم برای استیو هاروی که مسلماً شما فکر میکنم دیده باشید. اینکه یه خانومی میگفتش که من میشینم با مردها فوتبال میبینم، فحش میدم، این حرفا رو میزنم. استیو هم بهش گفتش که خب مردها این ویژگی رو دوست ندارن. مردها نمیخوان با مرد برن بیرون، مردها میخوان با یه زن برن بیرون. مردها میخوان اون انرژی زنانه رو بگیرن. تو اون انرژی مردانه رو داری به مردها منتقل میکنی. خب معلومه که مردها به تو به چشم یک زن نگاه نمیکنن، به تو به چشم یک آدم نگاه میکنن که انرژی مردانه داره و میتونن باهاش خوش بگذرن در حد فوتبال دیدن و بیرون رفتن. اما هیچ وقت نمیان باهات ارتباط بگیرن، چون انرژی مردانه نمیتونه با انرژی مردانه ارتباط بگیره. انرژی مردانه با انرژی زنانه ارتباط میگیره. شماره 5، من توی گزینه 1 گفتم که مردها دوست دارن رئیس باشن، مردها دوست دارن مثلا کنترل یک رابطه رو داشته باشن، چون اصلا ذاتشون اینه، جزو انرژی های مردانه است. حالا شما باید اون انرژی زنانه رو خب افزایش بدی. یه راه دیگه‌ش اینه که سعی کنی با اون مرد خوبی که تازه باش آشنا شدی و ارتباط گرفتی و یا الان توی رابطه هستی، سعی کنی بعضی وقتا ازش کمک بگیری، ازش نظر بخوای، ازش مشورت بخوای. مثلا میخوای یه لباسی بگیری، برو عزیزم نظرت چیه؟ این خوبه به نظرت، خوب نیست؟ یا مثلا میخوای جایی بری، ازش بپرس، نه اینکه بخوای حرف اون باشه. منظورم این نیست، منظورم مرد خوبو دارم صحبت میکنم دیگه. خب مرد خوب وقتی نظر بخوای سعی میکنه واقعا کمکت کنه. خب مرد خوب وقتی ازش کمک بگیری، کاری کنی که حس کنه که به درد بخور هست، کاری کنی حس کنه که میتونه کمک کنه و میتونه رهبر باشه و اون حس رهبر بودنش افزایش پیدا کنه، مسلماً چند برابر جذب شما میشه، مسلماً چند برابر بیشتر علاقه‌مند میشه به شما. چرا؟ چون میبینه انرژی زنانه اینجا داره میره بالا و این دقیقاً همون چیزی هست که منی که مرد هستم و انرژی مردانه بالایی دارم دقیقاً همین چیزو میخوام. اما متاسفانه به خاطر حالا جو فضای مجازی یا جوی که امروز حاکمه، فکر میکنن خانم ها اگر این کارو بکنن نشانه ضعف هست، نشانه این هست که ضعیف هستن، نشانه این هست که مثلا برابر نیستن با مرد. نه، این دقیقاً همون تعریف اشتباهه. مرد و زن با هم برابرن، فقط ما باید بیایم بهشون توضیح بدیم که خب فرق این انرژی های برابر چیه. نمیشه که حالا اگر ما میگیم مرد مثلا قدرت داره، همچین شخصیتی داره، خب خانم هم همچین کاری بکنه. نه، خانم قدرتمند یه سری ویژگی های دیگه داره. برای همین سعی کنید تا جایی که مثلا میتونید از مردتون کمک بگیرید، از مردتون طوری باهاش صحبت کنید و مشورت بگیرید که احساس کنه رئیس هست، احساس کنه که میتونه بالا باشه، نه رئیس واقعی. باز هم دارم میگم و قبلا هم گفتم مدیر اصلی رابطه و زندگی خانم ها هستن، اما فقط میخوایم این حس رو به اون مرد بیشتر منتقل کنیم که اون انرژی مردانش بالاتر بره. از این ور وقتی انرژی مردانه اون مرد بالاتر بره، ناخودآگاه شما مجبوری انرژی زنانت رو بالاتر بره. به خاطر همین به این نکته هم خیلی توجه کنید. نکته آخری که میخوام در موردش صحبت کنم اعتماد به نفس و شادی هست. ببینید اعتماد به نفسی که ما در موردش توضیح میکنیم خب فرق داره یه ذره اعتماد به نفس مردانه با اعتماد به نفس زنانه. اعتماد به نفس زنانه یعنی چی؟ یعنی که شما راحت باش، شما همونجوری که دوست داری باش، بگو، بخند، شیطونی کن، نگران نباش که بقیه در موردت چه فکری میکنن. البته باز هم دارم میگم تا جایی که انرژی زنانت حفظ باشه و بالا باشه، اون انرژی زنانه رو حفظ کنی، نه اینکه مثلا مثل مردها شوخی کنی، نه اینکه مثل مردها مثلا فوتبال ببینی فحش بدی بگی من راحتم. نه، ما میخوایم در مورد چیزهای صحبت کنیم که انرژی زنانه داره. پس شما راحت باش، خیلی فکر نکن بقیه راجبت چه فکری میکنن، بگو، بخند، شیطونی کن. و از طرفی اگر دیده باشید، دیدید توی یه سری جمعا میریم، یه سری آدم هستن که خندونن، خوشمشربن، هم داره اونا هستن، فرقی نداره خانم یا مرد، و ما هم دوست داریم بعضی اوقات مثل اونا باشیم. شما هم سعی کنید که تا میتونید مثلا این
این لطافت و این شادابی و افزایش بدید درون خودتون. آدم خندونتری باشید، آدمی باشید که اعتماد به نفس بیشتری داره و همین باعث میشه آدم‌های بیشتری بیان سمت شما و همین باعث میشه مردهایی که انرژی مردانه بیشتری دارن و مرد بالغتر و به قول خود مرد آلفایی هستن بیشتر بیان سمت شما، بیشتر جذب شما بشن. چرا؟ چون مردی که مرد خوبی هست، مردی که انرژی مردانش بالا هست، چی میخواد؟ اون انرژی زنانه رو میخواد. چرا؟ چون اون انرژی زنانه رو نداره، باید از یه جا جذبش کنه. در آخرم میخواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیو. من سعی کردم این ویدیو رو تا حدودی سعی کنم به یه سری سوالای شما جواب بدم، اما از این دست ویدیوها بازم میسازم که توضیح بدم چه کارهایی میشه کرد و ما توضیح بدیم واقعا به افرادی که دارن این ویدیو رو میبینن که بدونن آقا فرق انرژی زنانه و انرژی مردانه چیه. قرار نیست که همون چیزی که برای مردها خوبه برای خانم‌ها خوب باشه و همون چیزی که برای خانم‌ها خوب باشه برای مردها خوبه. همونجوری که اولی ویدیو گفتم، مسلما خانم‌ها مردی که مثلا نتونه از پس مشکلات بر بیاد، ناراحت، همش داره گریه میکنه، نمیتونه به هدفش برسه و مدام همش داره گریه و زاری میکنه رو دوست ندارن. مردم یه سری مردم ویژگی‌هایی دارن که خب یه سری خانم‌ها رو با اون ویژگی‌ها دوست ندارن که خانم‌هایی که انرژی مردانه دارن. من سعی کردم تا حدودی فرق این دو رو بهتون بگم که بیشتر بهتون کمک کنه که اون مرد خوبه رو جذب کنید. در آخرم این که حتما لایک و کامنت یادتون نره. مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.